چند روزی فکرم درگیر بود. به خودم قول داده بودم اگه عارف کوتاه نیومد منم پا پس نکشم و تا آخر بجنگم. اما حالا که باهاش مواجه شده بودم جرأتشو نداشتم. تصمیم گرفتم توکل کنم به خدا و اجازه بدم همه چیز خودش پیش بره. یه روز دور هم نشسته بودیم که در زدن. ننه خورشید از در وارد شد. دستپاچه از جا پریدم و سلام کردم. نفسشو تازه کرد و روی زمین نشست و دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. سلام دخترم، حالت خوبه؟ گفتم ممنونم. چه خبر؟ شما خوبی؟ دخترها خوبن؟ ننه خورشید که انگار دلش پر بود از همه جا با عصبانیت برگشت و گفت سلامتی مادر، چه خبر باید بشه که پیر شدم از دست این بچه ها؟ خدا شاهده که هر بار به خدا میگم من چه گناهی به درگاه تو کردم که آرزوی خوشبختی بچه هامو داری به دلم میذاری. نه از داماد خیلی دیدم نه از پسر. دلم فقط به عارف خوش بود که براش بهترین عروس رو میگیرم، اونی که لایقشه. اما میدونی پریروز اومده به من چی میگه مادر؟ یه دفعه تنم گر گرفت و استرسمونم رو برید. با صدایی لرزون گفتم چی میگه؟ به هم نزدیکتر شد و آهسته در گوشم گفت تو رو خدا نگی جایی مادر. چند روزه داره میگه این چه رسم و رسوماتی مردم دارن. من اگه روزی عاشق زن بیوه بشم حتما میرم خواستگاریش. جمله‌اش تموم نشده بود که دوباره زد زیر گریه. لال شده بودم. هیچ صدایی ازم در نمی اومد. بغضمونم رو بریده بود. آخه تو بگو دختر جان، این انصافه؟ من برای پسرم 1000 تا آرزو دارم. درسته که همچین بلایی سرم بیاره؟ اگه زن بچه داشته باشه چه خاکی تو سرم بریزم؟ جواب این مردمو چی بدم؟ دختر سکینه خانم همسایه بغلیمون خاطرخواه عارفمه. خدا شاهده هر بار عارفو میبینه سرخ میشه مثل لبو. دختر با حیا، نجیب، مؤدب. هی بهش میگم آخه عارف دیگه چی از یه زن میخوای؟ کی از این بهتر؟ اما حرف تو گوشش نمیره. با هر کلمه‌ای که از دهنش بیرون میومد یه چنگ به قلب من میکشیدن. به خدا چند وقته که نه صبحمو میفهمم نه شبمو میفهمم. سرمو پایین انداخته بودم که آهسته گفت تو رو خدا به کسی نگی یا دخترم، اما میخوام برم براش سرکتابی دعایی چیزی بگیرم، بلکه رضایت بده بیاد همین دختره رو بگیره. اسم دعا که اومد وحشت زده سرمو بالا گرفتم که با ذوق ادامه داد نمیدونی این دختره هر وقت میبینتم چه احترامی بهم میذاره مادر. آره اگه دعا بگیرم حتمی سر به راه میشه. با صدای ضعیفی گفتم اما ننه خورشید دعا گناهه، صلح میشه در حق بچه‌تون. اونجوریم به خواست خودش نیست. حالا شما دوباره ازش بپرسید چرا زن نمیگیره. شاید این بار بهتون گفت دلیلش چیه. نمیدونستم چی میگم. فقط میخواستم از شر دعا خلاص شم. دعا و جادو کم به زندگیم گند نزده بود. کم عزیزامو ازم نگرفته بود. یه زمانی به هیچ دعا و جادویی اعتقاد نداشتم. اما اونقدر زندگی بهم سخت گرفته بود که الان بهش معتقد بودم. پرسیدم مادر، 1000 بار پرسیدم. اوایل که نمیگفت، اما جدیدن میگه فعلا وقتش نیست. چند ماه دیگه شاید زن گرفتم. ولی چون میگه اگه عاشق زن بیوه بشم حتما خواستگاریش میرم، این دلمو میلرزونه. نمیدونم، شایدم چیزی نباشه و من حساس شدم. نه دیگه نمیتونستم تحمل کنم. قلبم توی سینه‌ام داشت منفجر میشد. چی میگفتم؟ چه رویی داشتم که چیزی بگم؟ اگه پس فردا میفهمید اون زن بیوه منم، با چه رویی نگاش میکردم؟ به تته پته افتاده بودم که خدا رو شکر گلی با سینی چای وارد شد. سلام ننه خورشید. عجبی از این ورا. باقی مونده اشکاشو با چارقدش از صورتش پاک کرد و گفت هیچی دختر جان، دلم گرفته بود اومدم با اسرا یکم درد و دل کنم. خیر باشه ننه، چرا دلت گرفته؟ والا چی بگم؟ همون چیزای همیشگی، زن نگرفتن عارف و بیاری حسین. گلی نگاهی به من کرد و گفت خودش کسی رو زیر نظر نداره؟ ننه خورشید با بغض گفت فکر نمی کنم. نه اصلاً اهل این چیزا نیست. و با چشم و ابرو به من اشاره کرد که حرفی نزنم. سرمو پایین انداختم. وای از اون روزی که میفهمید اون دختر منم.
گلی ادامه داد: شاید کسی رو دوست داره و روش نمیشه به شما بگه. هان، نمیدونم والا گلی خانم. هر کی رو بگه من با سر میرم براش جلو. اشکال نداره. حالا ایشالا خیره و خدا خودش یه راهی برام باز میکنه. اشاره کردم به گلی که ادامه نده. اونم سری تکون داد و از اتاق بیرون رفت. بغض داشت خفم میکرد. دستم روی دست ننه خورشید گذاشتم و گفتم: ننه خورشید، جانم دخترم. با بغض گفتم: شما وقتی به من میگین دخترم، من احساس میکنم مادرم صدام میکنه. اشک از گوشه چشمم پایین چکید و ادامه دادم: من با آقا عارف حرف میزنم. شاید از من کمکی بر بیاد. با خوشحالی نگاهم کرد و گفت: راست میگی مادر. احساس کردم قلبم داره وای میسته. کمی مکث کردم و با چشماش نگاه کردم. راست میگم. چی بود اسم دختره؟ اسم دختره سکینه است مادر. اونقدر دختر ماهیه خیر ببینی. بیا یه روز ببرم خودتم ببینیش. احساس کردم هر لحظه دارن راه نفسمو میبندن. کاش هنوزم کتک میخوردم. درد کتک 100 رحمت داشت به این که اسم کسی رو بیارم کنار اسم عارف. با صدای لرزون گفتم: ایشالله خیر باشه. گفت: آره دخترم. اتفاقا اون از تو حرف شنوی داره. نه که عروس صادق خانی، اونم که خبر داری چقدر صادق خان خدا بیامرز و دوست داشت. عروس صادق خان. من عروس صادق خان بودم و همیشه هم عروسش باقی میموندم. عارف خیاله. عارف خوابه. رسیدم بهش ممکن نیست. دیگه حرفاشو نمیشنیدم. فقط به لباش نگاه میکردم. اونقدر تو حال خودم بودم که نفهمیدم کی رفت. اون شب و تا صبح با فکر و خیال این که چقدر بختم شوم صبح کردم. صبح با چشمایی که به خاطر نخوابیدن گود افتاده بود و قرمز شده بود راه افتادم. فقط میخواستم این دردو تموم کنم. باید این امید واهی رو از دلم میکندم و پرتش میکردم جایی که هیچ وقت دستم بهش نرسه. به زمینا رسیدم. از دور قامت عارف رو دیدم. ایستادم و خیره شدم بهش. خدایا، من حاضرم زندگیمو بدم ولی این آدم مال من باشه. خدایا، چه جوری راضیشم به دیدنش با یکی دیگه. خدایا، منو بکش ولی بذار یه لحظه، فقط یه لحظه تو بغل این آدم آروم بگیرم. اشکی که توی چشمام جا گرفته بود رو با گوشه 4 قدم پاک کردم. دستامو مشت کردم و محکم راه افتادم به سمتش. آقا عارف به سمتم برگشت. سلام اسرا خانم، خوبید؟ چه عجب از این ورا. گفتم دیگه نمیای. با همون صدای محکم گفتم: میشه چند لحظه با من بیای سمت رودخونه؟ چشماش حالت تعجب به خودش گرفت و گفت: چیزی شده؟ اتفاقی افتاده خدایی نکرده؟ حالتون خوبه؟ وقتی اینجوری نگران حالم میشد و با هم صحبت میکرد انگار توی دلم قنداب میکردن. گفتم: نه، چیزی نشده، نگران نباشید. سرشو تکون داد و راه افتادیم به سمت رودخونه. سعی میکردم آروم باشم اما دلم غوغا بود. بالاخره کنار رودخونه رسیدیم. ایستادم و عارف با نگرانی بهم زل زد. انگار خبر داشت چی میخوام بگم. به سختی لب باز کردم و گفتم: راستش این حرفا رو برای اولین بار میخوام بهتون بزنم. بیشک زدن این حرفا از مرگم برام سختره. اما دیگه نمیتونم. من اگه دست خودم بود 1000 بار میدویدم به سمتتون. روزی که بهم گفتید با هم بریم از اینجا، کاش میومدم و زیر دین محبتای ننه خورشید نمیرفتم. میونه کلومم پرید و گفت: اسرا نگو. چیزی که میخوای بگی رو نگو. اما ادامه دادم: آقا عارف، خواهش میکنم اجازه بدید. من از همون روزی که شما رو توی کوه دیدم دل و دینم رو باختم. چه روزا که با خیال شما زندگی کردم و عاشقی، چه روزا که حسرت خوردم. اما من توانشو ندارم دل زنی رو بشکنم که از روزی که اون عمارت به جونم آتیش شد هوامو داشت. این عشق توی قلبم تا ابد میمونه. اما نمیتونم ننه خورشید و آرزو به دل بذارم. ننه خورشید میگه. آب دهنمو قورت دادم. نمیتونستم ادامه بدم. تمام توانمو جمع کردم و به هر سختی بود گفتم: ننه خورشید میگه دختر همسایتون خاطرتون رو میخواد. سرم پایین بود و جملم کامل نشده بود که دیدم عارف جلوی پام افتاد. با تعجب به چشمای خیسش نگاه کردم. تاریخ تکرار شد. بخت منم مثل مادرم نرسیدم بود. دامنمو توی دستش گرفت و با صدای لرزون گفت: نیار اسم هیچ کس جز خودت کنار اسم من. نیار. التماست میکنم اسرا.
با گریه گفتم آقا عارف، خواهش میکنم بلند شین. من دوست ندارم اینجوری ببینمتون. من خیلی حقیرم. من خیلی کوچیکم. اگه جنم داشتم تا الان 1000 بار اسمت جلوی ننه خورشید آورده بودم. تا حالا عقدت کرده بودم. اما اینو بدون اسرا. من تا عمر دارم میمونم به پای تو. تو رو خدا این کارو با من نکن. حالا هر دومون به گریه افتاده بودیم که با صدای ننه خورشید به خودمون اومدیم. دست درد نکنه اسرا. وحشت تمام وجودمو در بر گرفته بود. با ترس برگشتم به عقب و به صورت سرخ از خشم ننه خورشید چش دوختم. تمام بدنم شروع به لرزیدن کرد و انگار گلوله گلوله آتیش روی سرم ریختن. عارف به سرعت از جلوی پام بلند شد. اشکاشو پاک کرد و جلو رفت و گفت ننه، اینجا چی کار میکنی؟ جملش تموم نشده بود که صدای بلند سیلی که روی صورت عارف نشست باعث شد چشمام بسته شه. تو برو کنار که سر حوصله با تو کار دارم. به سمت من اومد. با چشمای نگران بهش چش دوخته بودم. دستشو به هوا برد و شروع کرد به دست زدن. دست مریزاد اسرا خانم. دست مریزاد. این بود جواب من. این بود جواب خوبیام. با گریه گفتم ننه خورشید، به خدا. اما با ضربه‌ای که به صورتم خورد صدام توی گلوم خفه شد و یه طرف صورتم آتیش گرفت. عارف عصبانی جلو اومد و گفت بس کن مادر، چی کار میکنی؟ گفتم تو ساکت شو پسر. و برگشت رو به منو با بغض ادامه داد. من چقدر پیش تو درد و دل کردم دختر. من چقدر زار زدم. گفتم آرزو به دل خوشبختی بچه هام شدم. اشک از گونه هام میریخت و هیچ جوابی نداشتم بدم. ادامه داد. من همین دیروز تو خونه تو نشستم و ازت کمک خواستم. بعد تو همونی هستی که خون به دلم کرده. عارف عصبانی گفت مادر بس کن، اسرا تقصیری نداره. به سمت عارف برگشت و با تعجب گفت اسرا؟ و توفی جلوی پای عارف انداخت و گفت توف به تربیتم، توف به اون شیری که به تو دادم و فکر کردم چه پسر سربراهی دارم. اسرا خانوم، میگفتی به هم خوب. دیروز میگفتی برام چه نقشه‌ای داری که با چشم خودم این رسوایی رو، این ننگو نبینم. بعدم با عصبانیت سرشو تکون داد و با بغض گفت نمیبخشمت اسرا، یادت باشه. سده بودم زیر گریه و حالم اصلا خوب نبود. حتی فرصت حرف زدن به من نمیداد. آخرم رو کرد به عارف و گفت ها شدم بیام دنبالت ببینم سرت کجا گرمه که چند روز حرفای عجیب و غریب میزنی. ولی فکر نمی کردم برسم به اینجا و این صحنه رو ببینم. هر کسی به ذهنم میرسید الا اسرا. آره، من مدیونت بودم اسرا خانم، چون حسین خطاکار بود. اما به خدا قسم اگه ازم میخواستی بیام یا کلفتی تو کنم، بهتر از این بود که این کارو با هم بکنی. کارت اصلا درست نبود. بعد از اینکه حرفاشو زد راهشو گرفت و رفت و با عارف هاج و واج ایستاده بودیم. رو کردم بهش و گفتم عارف برو دنبالش لطفا. عارف نگاهی به هم انداخت و ریز خندید. با تعجب بهش نگاه کردم و گفتم داری به چی میخندی؟ همون جور که لبخند گوشه لباش بود گفت به هم گفتی عارف. دست باچه شدم و ادامه دادم آقا عارف، برید سراغ ننه خورشید. تو رو خدا دست از این کارم بردارید. نگاه شیطنت آمیزی به هم انداخت و صداشو کمی آرومتر کرد و گفت برم دنبالش که چی؟ اتفاقا خیلی هم خوب شد که فهمید. من راحت شدم. شاید هم حق با عارف بود. مگه من مقصر بودم؟ مگه تقصیر پسر خودش نبود تمام این آوارگیامو زن اصغر شده؟ شاید اگه اون زمان حسین منو برمیگردون هیچ کدوم از این اتفاقا برام نمیافتاد. عارف گفت اسرا، تو برگرد امارت و کاری به این کارا نداشته باش. زن من عروس ننه خورشید یا تویی یا هیچ کس. همون جور که نگاهش میکردم قطرات اشک از گوشه چشمم میچکید. به هم نزدیکتر شد و گفت من بهت قول میدم برا داشتنت با تمام دنیا بجنگم، ولی دیگه این اشکا رو روی صورت زیبات نبینم. فقط منتظرم سال اون عوضی تموم شه. بعدش همه چی رو خودم درست میکنم. برو امارت و نگران هیچی نباش. ننه خورشیدم دلش پاکه و هیچی تو دلش نیست. سری یادش میره همه چیو. بدون هیچ حرفی راه افتادم به سمت امارت. اما دلم آروم نمی گرفت. از در که رفتم زهرا توی حیاط قدم می زد. همین که منو دید نگاهی به قیافم کرد و جلو اومد. اسرا مادر، دوباره چه بلایی سرت اومده؟
گلی هم از مطبخ بیرون اومد به سمتمون. با بغض همه ماجرا رو تعریف کردم. صحرا بلند شد و گفت من میرم یه سر بهش میزنم و هم حالشو میپرسم هم جریان رو تعریف میکنم براش. دستشو گرفتم و گفتم نه صحرا، حق نداری بری. نمیخوام به خاطر من به تو بی احترامی کنه. گفت اسرا، بی احترامی بکنه بهتر از اینه که دل زن بیچاره رو بشکنی، اونم بعد این همه محبتی که بهمون داشته. حرفای زهرا آتیش به قلبم مینداخت که گلی گفت زهرا خانم ببخشید، شما بزرگتر مایید، اما از نظر منم نرید بهتره. بذارید هر دو طرف آروم شن. اول آقا عارف همه چیزو توضیح بده، بعد شما هر کاری خواستید بکنید. بعدشم مگه اسرا چه خطایی کرده که مستحق بی احترامی باشه؟ عاشق شدن که دست خود آدم نیست. اسرا که عارفو زور نکرده عاشق شه. بعدم متوجه شدم که با چشم و ابرو داره به زهرا اشاره میکنه که دیگه حرفی به من نزنه. زهرا با شیئی گفت و سر جاش نشست. چند روزی از اون ماجرا گذشته بود. دل و دماغ نداشتم و بیشتر روزو توی اتاقم سپری میکردم، تا اینکه یه روز گلی اومد و گفت یه دختر بچه با هم کار داره. از اتاقم خارج شدم و رفتم به سمت حیاط عمارت. چشمم به خواهر عارف خورد. با مهربونی جلو اومد و گفت سلام اسرا خانم. سرمو پایین انداختم. عرق از سیره کمرم راه گرفته بود و همش خودمو مقصر میدونستم و احساس گناه میکردم. با خجالت گفتم سلام، خوش اومدین. چرا نیومدی داخل؟ گفت ممنونم، باید برم. میگم اسرا خانم، عارف منو فرستاده. بعد به هم نزدیکتر شد و آروم گفت داداشم نگرانتون بود. چند وقت نیستید، خودشم روش نشده بیاد اینجا. گفت یه وقت درست نباشه یا شما نخواین، اما گفت بهتون بگم فردا یه سر برید سر زمین، کارتون داره. بعدم با لحن مهربونی ادامه داد داداشم گناه داره، منتظرش نذارید. با صدای لرزونی گفتم حال ننه خورشید خوبه؟ رنگ نگاهش ناراحت شد و گفت حالش خوبه، نگران نباش. چند روزه یکم پکره، ایشالا درست میشه. اسرا خانم، تو رو خدا به دلتون نگیرید. یه وقت دلتون نشکنه. هرچی باشه مادره و نگران پسرشه. گفتم از من ناراحته. آره، والا حرفی نزده. به خیال خودش میخواد روش تو روی عارف باز نشه. عارفم که باهاش حرف میزنه جواب نمیده. ولی شما دلواپس نباش. داداش عارفم میگه همه چی درست میشه. گفتم ممنونم که خبرم کردی. دو به شک بودم که فردا برم سر زمین عارفو ببینم یا نه. اما گلی قانعم کرد که فردا برم و ببینم عارف با هم چی کار داره. فرداش با هر استرابی بود راه افتادم و به سمت زمینا رفتم. از دور که میرفتم قامت عارف رو بین کارگرا دیدم. تو تمام این چند ماه من مدام با عارف کار میکردم و همه میدونستن که عارف معتمد صادق خانه و اداره زمینایی که به جا مونده به دستشه. اما حالا که بهش حس داشتم احساس میکردم با اومدنم پیشش همه با حالت بدی به هم نگاه میکنن. اونقدر که از مردم حرف شنیده بودم میترسیدم بازم شروع شه. بالاخره رسیدم سر زمین و گفتم سلام آقا عارف. به سمتم برگشت. جواب سلامم رو داد و کارگرش رو راهی کرد. آروم گفتم خواهرتون گفتن کارم داشتید. آهسته گفت چرا اونقدر بد اخلاقی؟ حالا کاری نداشتم، دلم تنگ شده بود. بازم صدای تپش قلبم داشت دیوونم میکرد. زیر لب گفتم ننه خورشید خوبه؟ لحن صداش ناراحت شد و ادامه داد خوبه، سلام میرسونه. پوزخندی زدم و گفتم حتما سلام میرسونه. الان از من متنفره. چطور سلام میرسونه؟ نگو اینا رو اسرا، نگو. میدونی بعد چند روز دارم میبینمت، اینقدر اوقاتمو تلخ نکن. بعدم راه افتاد و منم پشت سرش راهی شدم که گفت ببین اسرا، ازدواج که کردیم باید یه خونه قشنگ بسازیم. شایدم اینجا نه، یه جای دیگه. آب دهنم توی گلوم پرید و به سرفه افتادم. اصلا توقع اینقدر رو کرورا حرف زدن و ازش نداشتم. نگران سمتم برگشت و گفت چی شده؟ خوبی؟ بعد از کمی سرفه صدامو صاف کردم و گفتم هیچی، چیزی نیست. و تو دلم گفتم یعنی میاد اون روزی که من با عارف تو یه خونه باشم؟ اون روز عارف گفت و منو به آسمونا برد.
اونقدر از حرفاش لذت بردم که غصه ننه خورشید رو برای چند دقیقه هم که شده فراموش کردم. 1 ماهی گذشت. 1 ماه سخت، شاید سخت‌تر از روزایی که زن اصغر بودم. شبا خواب ننه خورشید رو می‌دیدم که ازم بیزاره و روزا به یاد عارف دلم قرص می‌شد. چند باری عارف رو دیدم، ولی به خواست خودم کمتر می‌رفتم سر زمینا. روزا خدا رو قسم می‌دادم و شبا 1000 جور دعا و نذر می‌کردم که به عارف برسم. حالم خوب بود. همین که می‌دونستم عارف عاشقانه دوستم داره خوب بود. فقط از وجدان ننه خورشید اذیتم می‌کرد. تا که یه روز صبح خبر رسید یکی از پیرمردای ریش سفید روستا که از معتمدین بود فوت شده و باید بریم مراسم. میدونستم ننه خورشیدم میاد و دست و پام شروع کرده بود به لرزیدن. طول عرض اتاق و تون تون قدم میزدم که گلی داخل اومد و گفت خانم جان آماده این بریم؟ به سمتش رفتم. دستشو گرفتم و گفتم گلی میدونی ننه خورشیدم میاد؟ میدونم خانم جان. میگم من نیام بهتره. نه خانم جان بهتره بیاید بریم. زشته. ننه خورشید که جلوی اون همه آدم چیزی بهتون نمیگه. کمی باهاش حرف زدم و راضیم کرد که برم. با ترس و اضطراب راه افتادم. میونه جمعیت ایستاده بودم و چشم میچرخوندم دنبال ننه، اما خبری ازش نبود. بعد از مراسم از زهرا و گلی جدا شدم و به سمت قبر پدرم و بقیه راه افتادم. کنار قبرشون نشستم. برا تک تکشون گریه کردم و گفتم که چقدر دلتنگشونم. دلم گرفته بود و با پدرم آروم درد و دل می‌کردم. همون جور که نشسته بودم زنی از کنارم رد شد. شناختمش. ننه خورشید بود. با پاهای لرزون بلند شدم و گفتم ننه خورشید. اما به هم توجهی نکرد. راه افتادم دنبالش. دستشو گرفتم و گفتم ننه خورشید تو رو خدا نگام کن. دلم برات تنگ شده. برگشت به سمتم. چشماش خیس اشک بود و گفت به کی نگاه کنم؟ به ماری که تو آستینم بود؟ گفتم ننه خورشید هر چی بگی حق داری، اما من گناهی نکردم. به خدا نخواستم عمدن برنجونمتون. من اون روز رفتم سراغ پسرتون که بگم بی خیال من شه. خودم میدونم من بیوه رو چه به پسر شما. گفت گناهی نکردی؟ من فکر کردم پسرم چقدر چشم و دل پاکه. چند ساله با پسر من در ارتباطی. تو شوهر داشتی. هر چقدرم بد، هر چقدرم کثیف، اما شوهرت بود. خیانت کفاره داره دختر. خدا نمی بخشه. بوه زده بهش چش دوخته بودم و از حرفاش سر در نمی آوردم. که ادامه داد اصلاً پسر من مقصر. اما تو حق نداشتی چند سال امید تو دلش بکاری بلکه یه روز شوهرت بمیره. دردم از خطاییه که کردین، نه از بیوه بودن تو. خدا لعنتتون کنه که باورم و زمین زدین. با تعجب زل زده بودم به صورتش. چی داشت میگفت؟ خیانت؟ ما با هم بودیم، اونم چند سال. صداشو نمیشنیدم. فقط با لکنت گفتم اما ننه خورشید کی گفته ما چند ساله با هم رابطه داریم؟ بس کن دختر. کسی باید به من بگه پسر من چند ساله حالش همینه. به یه چیزی حتما دل بسته که تا امروز مونده. اونقدر عصبانی و دلگیر شدم از حرفاش که دیگه نمیفهمیدم چه کار میکنم. دستشو گرفتم و به سمت قبر پدرم کشوندم و نشوندمش. دستمو چند باری روی قبرش زدم و با اشک گفتم قسم به همین عزیزی که این زیر خاکش کردم. قسم به خاک پدرم. قسم به روح تک تک عزیزام که الان همینجان. اگه یه بار، فقط یه بار من و پسرت پامونو کج گذاشته باشیم. اونم چی؟ چند سال؟ ننه خورشید انصاف داشته باش و تهمت نزن. به خدایی خدا قسم که من حتی از نگاه کردم به چشم پسرت هنوزم شرم دارم. قسم به خدایی که میپرستی اگه پسرت تا قبل مرگ اون حرومزاده حتی خانوم رو از پشت اسم من انداخته باشه. و همونطور که گریه میکردم با صدای بلند میگفتم حق من نیست ننه خورشید. حق من نیست این حرفا رو بشنوم. به خدا که من کاری نکردم دل ببنده. به خدا خودش منتظر مون. منم چند سال از این عشق عذاب کشیدم اما دم نزدم. ننه خورشید با تعجب نگام میکرد. به هم نزدیک شد و گفت یعنی میگی پسر من اونقدر تو رو دوست داره که چند ساله بدون اینکه کسی بهش امید بده به این عشق دل بسته؟ گفتم حرف من باورت نمیشه، برو از خودش بپرس.
اما تو رو خدا به همون تهمت نزن. اشک از گوشه چشم ننه خورشید روونه شد و زیر لب گفت بمیرم برا بچم که چه دردی کشید. بمیرم برا تو که چه دردی کشیدی. روی زمین افتاده بودم و با صدای بلند گریه می کردم. دلم شکسته بود. بغلم کرد. من دلم برای این آغوش مادری چقدر تنگ شده بود. چقدر بهش نیاز داشتم. توی همین فکرها بودم که با جمله ننه خورشید قلبم ایستاد. گریه نکن عروس خوشگلم. دوباره تکرار کرد. گریه نکن عروس خوشگلم. گریه نکن مادر. با تعجب صورتمو بالا آوردم و با خجالت بهش چش دوختم. صورتمو بوسید. این دفعه با صدای بلندتری زدم زیر گریه و شروع کردم به بوسیدن دستاش که گفت نکن دخترم، بلند شو. بلند شو که باید بریم. گفتم منو بخشیدین؟ ننه خورشید، به خدا ما پامونو خطا نذاشتیم. چشمای غمگینشو به چشمام دوخت و گفت مادر، خدا منو ببخشه. من فکر کردم تو چند سال پسرمو امیدوار کردی. رو سیاهم که خبر نداشتم چه دردی تحمل کرده بچم. بیچاره پسرم، بیچاره تو. تا دنیا دنیاست نفرین و لعنت به قبر اصغر بباره. از قبرستون خارج شدیم و به سمت خونه راه افتادیم. وسطای راه ازم خداحافظی کرد و هرچی گفتم بیاد امارت نیومد. گفت باید بره پیش عارف. از نیمه راه که ننه رفت تا خود خونه من لبخند از لبم نیفتاد. از ذوق نمیدونستم چی کار کنم. وارد خونه شدم و با داد گفتم زهرا، گلی از اتاقش بیرون اومد و گفت جانم خانم جان، خیر باشه، خوشحالی؟ گفتم گلی، زهرا کو؟ نمیدونم خانم جان، سر راه رفت جایی، گفت کار دارم. گلی، ننه خورشید به من گفت عروسم. یکم با تعجب نگام کرد و بعد با صدای آرومی گفت یا خدا، راست میگی خانم جان. زدم زیر گریه و با سر تایید کردم. گلی بغلم کرد و گفت دیدی دعاها مستجاب شد خانم جان. خدایا هزاران بار شکرت. گفتم حالا با مردم چه کار کنم؟ اگه قرار باشه چیزی شه. نذاش حرفم تموم بشه و گفت ای خانم جان، هی مردم ول کن مردمو. میدونی که اونا حرف میزنن. حرفم باد هواست، ولشون کن، فدای سرت. اونقدر ذوق و شوق داشتیم که در مورد این موضوع هی با هم صحبت میکردیم که زهرا هم از در وارد شد. گلی به من اجازه حرف زدن نداد و سری جلو پرید و گفت زهرا خانم خوش اومدی. بیا که ننه خورشید قبول کرد. زهرا همونجور که وارد میشد سر جاش ایستاد و گفت چی رو قبول کرد؟ ازدواج عارف و اسرا خانومو. یعنی چی؟ مطمئنی؟ خودش گفته یه عارف برای دلخوشیت پیغام فرستاده. گلی به سمت من برگشت و گفت وای خانم جان، اونقدر ذوق زده شدم یادم رفت بپرسم چجوری شد که قبول کرد. نشستم و کل داستانو براشون تعریف کردم که یه دفعه با صدای فاطمه خانم که میگفت چه خبره؟ عروسی گرفتید؟ با اضطراب برگشتم به سمتش. از جا بلند شدم و گفتم اینجا چی کار میکنید؟ هیچی، مگه قراره خبری باشه که ما بخندیم؟ با قیس گفت یه چیزی شده که دارید خدا رو شکر میکنید. دختره عوضی، تو خجالت نمیکشی شوهرت هنوز 1 سال نشده که مرده، اون وقت صدای هر و کر خندت تا 10 تا خونه اورتر داره میره؟ عصبانی گفتم بس کن فاطمه، دست از سر من بردار. تو چرا ساکت نمیشی؟ به سمتم اومد و دستشو بالا برد تا کشیده‌ای توی صورتم بخوابونه که زهرا جلوش برید و گفت بکش عقب فاطمه، من نمیدونم تو چرا آدم نمیشی. این همه مصیبت دیدی هنوز اذیت میکنی؟ بس کن، چشماتو باز کن. آه سیما تو رو گرفته، هر بلایی سرت میاد حقته. آه سیما تو رو گرفته که به زور از صادق خان جداش کردی، بدبخت شدی. ولی هنوزم. جمله زهرا تموم نشده بود که صدای سیلی که به زهرا خورد به گوشم رسید. ناباور به صحنه روبروم نگاه میکردم و صدای سیلی هنوز توی گوشم بود. انگار هر لحظه آب داغ روی سرم میریختن. دیگه نفهمیدم چه کار میکنم. جلو رفتم و گردنش رو گرفتم. انداختمش روی زمین و تا میتونست زدمش. موهاشو گرفته بودم و میکشیدم که اونم دست خودشو به موهام رسوند و شروع کرد به کشیدن. اما اونقدر عصبانی بودم
اونقدر حرصی بودم که هیچ دردی رو حس نمی کردم. گلی و زهرا زور می زدن جدامون کنن، اما موفق نمی شدن. با تمام توان حرصم و سرش خالی می کردم که چند کشید توی صورتم و از درد دستم و گرفتم روی صورتم. زهرا و گلی جدامون کردن. فریاد می زدم و می گفتم باید پرتت می کردم تو همون سگدونی، باید پرتت می کردم تو کوچه. من احمق بودم که بیرونت نکردم. اما اون وقیح تر از این حرفا بود و می گفت خفه شو دختره ی هرزه، من بیچارت می کنم. اصلا زندم که تو رو بیچاره کنم. به زور زهرا رفتم توی اتاقم. جای چنگش خیلی می سوخت. نگاهی با آینه کردم. صورتم پر از جای خراش بود و من فقط آخری رو حس کرده بودم. رو به زهرا گفتم یادت باشه تو نذاشتی این نفریت رو بیرون کنم. نزدیک شد و آروم گفت ساکت دختر، چرا اینجوری میکنی؟ اگه فهمیده باشه بیچاره ای. گفتم اصلا بیچاره نیستیم، دیگه نمیذارم هیچ غلطی کنه. من این نفریت رو بیرونش میکنم. حالا ببین زهرا. بس کن دختر، آروم باش، چیزی نشده که. از این رفتار و از این ملایمت زهرا دیگه حالم به هم میخورد. آخه چرا اینقدر در برابر فاطمه کوتاه میومد؟ اون روز فاطمه بازم تونست خوشی منو برای چند دقیقه هم که شده خراب کنه. اما بعدش با یادآوری جمله شیرین ننه خورشید حالم خوب شد. شب از شدت هیجان و حال خوب خوابم نمی برد. مدام توی جام جا به جا می شدم. بالاخره صبح از راه رسید. تازه بیدار شده بودم و رخت خوابم رو جمع می کردم که صدای ننه خورشید رو از توی حیاط شنیدم. اضطراب و خجالت به جونم افتاده بود. بعد کلی کلکل کردم با خودم بیرون رفتم و گفتم سلام ننه خورشید. داشتم به مطبخ با زهرا و گلی حرف می زد. برگشت سمتم و گفت سلام نگاهش که به صورتم افتاد زبونش بند اومد. توی صورتش زد و گفت خدا مرگم بده، چت شده دختر؟ گفتم چیزی نیست، نگران نباشید. یعنی چی چیزی نیست؟ تو دیروز سالم بودی، این چه سر و وضعیه؟ زهرا با خنده گفت نگران نباشید ننه خورشید، سگ گازش گرفته. از جمله زهرا با گلی زدیم زیر خنده و ننه خورشید هاج و واج نگامون میکرد. بیچاره از تعجب دهنش باز مونده بود و به زور گفت آخه سگ کجا بوده؟ گلی گفت دیروز با فاطمه دعواشون شده ننه، الانم خوب خدا رو شکر. ننه خورشید با هرس زد روی پاشو گفت ای الهی خیر و خوشی نبینی فاطمه، چقدر تو پلیدی زن. زهرا گفت ننه خورشید الان میشنوه با سر میرسه. ننه خورشید رو کرد به هم و گفت بیا مادر، بیا اینجا بشین. بعدم با چشم و ابرو به هم اشاره کرد که کارم داره، که از چشم زهرا دور نموند و با زیرکی گفت حالا ما غریبه این ننه خورشید؟ نه والا، چه غریبگی آخه زهرا خانم، والا خیره، به وقتش میگم. زهرا لبخندی زد و ساکت شد و بعد چند دقیقه به گلی اشاره‌ای کرد و هر دو بیرون رفتن. ننه خورشید دستمو گرفت و یه علنگو از زیر چادرش بیرون آورد و گفت اسرا مادر، اینو عارف بچم فرستاده، میگه این سری که رفته شهر برا تو خریده. سرمو پایین انداخته بودم و عرق کرده بودم که ادامه داد میگه زود الان جلو بیاد، ولی دوست داشت این مال تو بشه. راست میگه مادر، منم دلم رضا نیست الان جلو بیاد، وقتش نیست، بذاریم سال اون تموم بشه بعد میایم جلو. فقط تو رو خدا منو حلال کن مادر. سرمو پایین انداختم و با صدایی لرزون گفتم ننه خورشید، تو رو خدا اگه دلتون رضا نیست با این قضیه به هم بگید، به هر حال من یه زن بیوم. دستی به صورتم کشید و گفت اسرا مادر، منو حلال کن، خدا شاهده فکر کردم پسرم از راه به در شده، خدا منو ببخشه، کی از تو بهتر. تو همون شب نحسی که توی اون طویله به من گفتی مادر نداری، مثل دختر خودم دیدمت. من از خدا من باشه تو بشی عروسم. من هنوزم به خاطر حماقت حسین شرمنده روی تو هستم، تا لحظه مرگمم شرمنده میمونم. دستشو بوسیدم و گفتم تو رو خدا این حرفا رو نزن ننه خورشید، شما عین مادرمین. بعدم اگه ممکنه این علنگو رو پس ببرید و هر وقت صلاح دونستید با خودتون بیاریدش اینجا. خنده ای کرد و گفت میام و تو رو با این علنگو میبرم، بذار دستت باشه مادر.
روزای خوش من شروع شد. غافل از اینکه این علنگو کار دستم میده یه روز. گاهی وقتا سر زمین میرفتم و عارف رو میدیدم. اما خیلی کم. میترسیدم مردم شک کنن یا بعدن اگه اتفاقی بینمون افتاد به من یه هرزگی بزنن. چند ماهی گذشت و زندگی روی خوشش رو به هم نشون داده بود. توی اون دیدارا عارف از رویاهای قشنگش حرف میزد و هر سری قلب من از زدن حرفاش پرتپش میشد. قلب مرده‌ای که بعد از امید کاملا سنگ شده بود حالا دوباره داشت جون میگرفت. از رفت و آمدای ننه خورشید به عمارت فاطمه یه بوایی برده بود. هر بار که می اومد بلافاصله یا فالگوش وای میستاد یا خودشو به جمع میرسوند و میشست و زل میزد به لب و دهن ما. چند باری بهش گفتم باید بساطش رو جمع کنه و بره، اما حرف تو گوشش نمیرفت و سر جاش مونده بود. با اینکه گلی و زهرا حواسشون به من بود، اما چند روزی بود دلشوره همونم رو بریده بود. سال اصغر از راه رسیده بود و فاطمه لش کرده بود باید همراهش برم سر خاک اون پس فطرت، اما من محل نمیدادم و چند باری هم بهش گفتم حاضر نیستم حتی جنازمو از کنار قبر اون عوضی رد کنن. صبح روزی که سال اصغر بود توی جام دراز کشیده بودم و به این فکر می‌کردم چه جوری شد که اونقدر زود همه چیز گذشت. هنوز باور این که دیگه اصغری نبود سخت بود. توی همین فکرها بودم که فاطمه با پا در رو باز کرد. سر جام نشستم و با اخم زل زدم بهش و گفتم در طویله رو که باز نمی‌کنی. پوزخندی زد و گفت باید بیای. من دوباره مسخره این مردم نمیشم. همون جور که لحافم رو کنار می‌زدم خنده صداداری کردم و گفتم شطور در خواب بینت من بدانه فاطمه خانم. قصد کردم از کنارش رد شم که دستمو گرفت و منو جفت خودش نگه داشت و زیر گوشم گفت اسرا، به خاک بچم قسم میخورم بیچارت میکنم. زل زده بود به چشمام. از خشم توی چشماش ترسیده بودم. این خشم بارها منو تا دم مرگ برده بود و من خوب میدونستم این نگاه ها معنی خوبی نداره، اما خودمو نباختم و گفتم فاطمه، برای بار هزارم میگم هیچ غلطی نمیتونی بکنی. دست از سر من بردار. زیر گوشم گفت تو بچه‌مو کشتی، تو باعثش شدی و هر لحظه فشار دستش رو بیشتر میکرد. ترسیده بودم. حالت صورت سوختش هر لحظه عوض میشد. ادامه داد تو باعث شدی من بسوزم. تو این عمارتو از چنگ من بیرون آوردی. ترسیده بودم و از درد به خودم میپیچیدم. حقا که این زن داشت دیوونه میشد. گفتم دستمو بل کن فاطمه، تو دیوونه شدی. تو خودت توی آتیش موندی. منم میخواستی بکشی. مگه یادت رفته؟ به هر بدبختی بود دستمو جدا کردم و به سمت مطبخ دویدم. ترسیده بودم و رنگ و روم پریده بود. آخه قیافه فاطمه یه لحظه خیلی بد عوض شد. جوری که احساس کردم با یه دیوونه سر و کار دارم. اون روز فاطمه از خونه بیرون رفت. دمدمای غروب بود و هنوز بر نگشته بود که در زدن. توی حیاط بودم و بلند شدم و در رو باز کردم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. چشمم که به عارف خورد باز همون حس گر گرفتن همیشگی سراغم اومد. سرمو پایین انداختم و آهسته گفتم سلام. نزدیکتر شد و با صدای یواشی گفت سلام بانوی من، حالت خوبه؟ تشکر کردم و حالشو پرسیدم. همونطور آروم گفت منم خوبم. چند وقتیه که اصلا نمیای سر زمین. نمیگی دلتنگت میشم؟ بعدم دستشو توی جیبش برد و پولی در آورد و جلوم گرفت. بفرما، سهم این ماهه. پولو از دستش گرفتم و تشکر کردم که گفت نرفتی قبرستون؟ با اخم نگاش کردم و گفتم برای چی باید برم؟ لبخندی روی لبش نشوند و ادامه داد حالا چرا عصبانی میشی؟ خواستم بهت بگم ممنون که نرفتی. اما هنوز حرفش تموم نشده بود که فاطمه از کنارش رد شد و داخل خونه اومد. بدون هیچ حرفی مثل جن ظاهر شد. نگاهی کرد و رفت. دست و پام به لرزش افتاده بود و گفتم من باید برم داخل. دستتون در نکنه پول آوردین. عارف با تعجب به دستام که میلرزیدن نگاهی کرد و گفت اسرا جان، اینجوری نترس. وقتی حال و روزت این میشه من عذاب میکشم. لبخند ساختگی روی لبم نشوندم و گفتم چشم.
برو داخل، منم برم، کار دارم. خدا به همراهت، برو به سلامت. بعد از رفتنش در رو بستم و اومدم داخل. ترسیده بودم. فاطمه توی حیاط نبود. اگه حرفامون شنیده باشه چی؟ از کجا پیدا شد؟ خدایا، چه جوری باید بیرونش میکردم؟ جریان رو واسه زهرا و گلی تعریف کردم و هر دوشون گفتن اگه چیزی فهمیده بود همونجا آبروریزی راه مینداخت. حدود 1 هفته از اون شب گذشت و کل اون 1 هفته رو انگار توی دل من رخت میشستن و دلشوره داشتم. تا اینکه یه روز تصمیم گرفتیم با گلی تا خونه یکی از آشناها که مریض شده بود بریم و برگردیم. اما من از صبحش دلشوره عجیبی داشتم. رنگ و رو به صورتم نمونده بود و حالم درست درمون نبود. نمیدونستم چه مرگمه. فقط حال زمانی رو داشتم که قراره یه اتفاق شوم برام بیفته. بعد از عیادت در حال برگشت بودیم که از گلی پرسیدم. میگم اگه یه روز مردم بفهمن عارف قراره بیاد خواستگاری من، به نظرت چی میشه؟ گفت هیچی خانم جان، میخواد چی بشه؟ این همه مرد میرن خواستگاری زنا. گفتم اما من بیوم. خب باشی خانم جان، پسر آقا تقیم چند سال پیش رفت خواستگاری یه زن جوون بیوه. مردم 4 روز حرف زدن، بعدم خسته شدن. الانم چند ساله که خوش و خورم دارن با هم زندگی میکنن. گفتم خب نمیگن عارف چند ساله توی این خونه است، حتما خبرایی بوده. شایدم مثل ننه خورشید فکر کنن. گفت بذار فکر کنن خانم جان، به درک. داشتیم حرف میزدیم و کم کم نزدیک به عمارت شده بودیم که چشمم به جمعیت خورد. با ترس دست گلی رو گرفتم و زیر لب زمزمه کردم یا خدا، گلی چه خبره؟ گلی بدتر از من هول شده بود و سعی داشت منو آروم کنه. خانم جان بیا بریم و نترسید، ایشالا چیزی نیست. به اندازه 100 سال رسیدنمون طول کشید. وقتی رسیدیم فاطمه رو وسط جمعیت دیدم. نمیدونستم چه خبره. چشمش به من خورد و یه دفعه شروع کرد به کل کشیدن. کل میکشید و به سمتم میومد. بیا عروس خانم، بیا نشونتو دستت کنم. نگاهم به علنگوی طلای عارف افتاد که توی هوا تکونش میداد. اونقدر حالم بد شده بود که احساس میکردم دنیا دور سرم میچرخه. از اون روز چیز درستی یادم نیست. حتی یادم نمیاد مردم چجوری نگام میکردن، چون جرئت نداشتم به هیچ سمتی سرمو بچرخونم. فقط حرفای فاطمه رو خوب یادم مونده که میگفت بیا پسر منو خواه کردی که به هرز بازیات برسی. عارف پسر منو کشته. مردم اینا خائنن، خیانتکارن. شماها شاهد باشید. پسرم تازه مرده ولی این زن داره خودشو نشون میکنه. نشون عارف پسر خورشید، نشون اون قاتل. حرفاش مثل پتکی روی سرم فرود میومد که پیرمردی کنارم اومد و ایستاد. میشناختمش. توی عمارت صادق خان کار میکرد. چند سال پیش فاطمه بهش رنگ دزدی زده بود و از کار بیکارش کرده بود. اما من بعد از فوت صادق خان بارها و بارها بهش کمک کرده بودم تا نوه‌هاش و بچه‌هاش سر گرسنه روی بالش نذارن. و دوباره سر زمین خودم بهش کار داده بودم. کنارم ایستاد و فریاد زد امکان نداره عارف قاتل باشه. مردم همتون عارفو میشناسید. اصغر رو هم میشناسید. اون 1000 تا دشمن داشت که سر به نیستش کنن. مبادا خام حرفای این زنی که بشید. این زن شیطانه، داره دروغ میگه. همه مردم بالا رفته بود و در کمال تعجب میدیدم تک تک کسایی که بهشون کمک کرده بودم پشتم ایستادن و به فاطمه لعنت میفرستادن. اما خب بعضیا هم صدای فریادشون بلند شده بود و میگفتن بارها گفتیم این زن آدم درستی نیست و باید از روستا بیرونش کنیم. حالا بیایید و ببینید که شوهرش نمرده داره ازدواج میکنه. حالم بد بود و دست گلی رو گرفته بودم. زهرای بیچاره همون وسط سعی میکرد فاطمه رو ساکت کنه، اما هیچ چیزی جلودارش نبود. اون فریاد میزد و همه جور فحشی به من میداد. که ننه خورشید از کنارم رد شد و رفت تو سینه فاطمه و گفت چه خبرت فاطمه؟ چیه باز داد و قال را انداختی؟ که یهو فاطمه گور گرفت و گفت بفرمایید، شاهد از غیب رسید. مادر شوهر عروس هرزمم اومد. این آخرین چیزی بود که شنیدم. دیگه گوشام چیزی نمیشنید. چشمام سیاهی میرفت. گلی به زور منو رسون توی حیاط عمارت و گوشه‌ای نشستم. صدای همه از بیرون میومد. اما بالاخره کم کم همه چی آروم گرفت و ننه خورشید و گلی و زهرا همه اومدن داخل.
با ترس بلند شدم و گفتم چی شد بالاخره؟ ننه خورشید که از عصبانیت قرمز شده بود گفت پناه بر خدا. دیدین زنی که چه آبرویی ازمون برد؟ زهرا کنارم نشست. گفتم بگو ببینم چی شد آخرش؟ نمیدونم دخترم. نمیدونم این بی صاحب علنگو رو از کجا پیدا کرد. من حواسم نبود. توی مطبخ مشغول کار بودم که یه دفعه دیدم صدای داد و بیدادش میاد. اومدم و دیدم داره این دریوریا رو میگه. رقیه رو فرستادم پی ننه خورشید. خب ننه خورشید خودت بگو. با صدای لرزون گفتم ننه خورشید چی بهشون گفتی؟ چی کار کردی؟ ننه خورشید بادی به قبقب انداخت و گفت چی باید میگفتم؟ گفتم خودم اسرار رو پسندیدم. خودم رفتم خواستگاری چون دوستش داشتم. پسرم کاری نداشته. زن نامسلمون به بچه من میگه قاتل. اون حسین گور به گوری رو هم فرستادم پی عارف. معلوم نیست کجا رفته که هنوز نیومده. دست خودم نبود و نتونستم بیشتر از این بغضمو نگه دارم. زدم زیر گریه. آبروم رفته بود. چیزی که ازش میترسیدم سرم اومده بود. بازم شرمنده شده بودم. شرمنده ننه خورشید و عارف که به خاطر من باید همچین حرفایی میشنیدن. با بغض پرسیدم کجا رفت حالا این زنی که؟ زهرا گفت نمیدونم. الهی که کفن کردش رو بیارم برامون. تو که حالت بد شد و آوردیم داخل نفهمیدم چی شد و کجا رفت. چند دقیقه گذشته بود که در خونه رو زدن و صدای عارف پیچید که میگفت مادر در رو باز کن. ننه خورشید در رو باز کرد و عارف با صورتی برافروخته و قرمز و همینطور به دنبالش حسین وارد عمارت شدن. چه خبر شده؟ من فقط گریه میکردم. بقیه جریان رو براش تعریف کردن. عارف کلافه وسط حیاط راه میرفت و میگفت چه بهتر. حالا دیگه همه میدونن. شما برید داخل و قصه حرف مردم رو نخورید. مرگ که نیست که چاره نداشته باشه. تهش اینه که از این روستا میریم. من میرم جایی کار دارم. ننه خورشید جلو پرید و گفت کجا میری مادر؟ میرم با سید حرف بزنم. همه با تعجب بهش خیره شده بودیم که گفت چیه؟ میگی چی کار کنم؟ راه من که معلومه. از این به بعد صبر کردن فقط باعث میشه حرف و حدیث بیشتر شه. حسینم جلو اومد و در تایید حرفاش گفت راست میگه دیگه مادر. حالا که همه فهمیدن درست نیست این دستون دست کردن. عارف حرفاشو زد و از در بیرون رفت. حسینم به دنبالش. با تعجب به رفتنش خیره شده بودیم. از جا بلند شدم و رفتم داخل مهمون خونه عمارت. بقیه هم پشت سرم اومدن. ننه خورشید گفت میترسم بلایی سرتون بیاره. چه سر تو چه سر عارف. این زن داره عقلشو از دست میده. خدایا خودت پناهمون باش. گولی گفت خانم جان من نباید دخالت کنم، ولی خدا شاهده چند بار دیدم با خودش حرف میزنه. نفهمیدم چی میگه، ولی حالت عادی نداره. به نظر من باید از این خونه بره. خبر بفرستیم پی کس و کارش بیان ببرنش، یا یکی از خونه های صادق خان رو بده بهش تا بره. والا اگه خودمونم از اینجا بریم به نفعمونه. زهرا ادامه داد راست میگه اسرا جان. این زنی که من امروز دیدم مجنون شده. مجنون. هیچ کاری ازش بعید نیست. باید بیرونش کنیم مادر. با بغض گفتم چند بار بهش گفتم بره، اما مگه نمیبینید نمیره. کمی گذشته بود که در زدن. از جا پریدم و گفتم فاطمه است، خودشه، دیگه حق نداره بیاد اینجا، نمیذارم بیاد. و چند تا یکی پله ها رو طی کردم و به سمت در رفتم و رو کردم به بقیه که روی ایوون ایستاده بودن و گفتم هیچ کسی حق نداره بیاد پایین. همین که در عمارت رو باز کردم فاطمه سعی کرد منو هول بده و وارد شه. دستم و سپر در کردم و هولش دادم عقب و گفتم دیگه تو این عمارت نمیای، اینجا هیچ جایی برا تو نیست. با خنده گفت چیه؟ هرست گرفته از اینکه آبرو تو بردم؟ یادت اومدی بالای سرم و گفتی اونی که رسوام کرد تو بودی؟ الان تو رسوا شدی. چیزی که عوض داره گله نداره. مغز سرم سود میکشید که این زن چقدر عوضیه و واسه همه چیز چطور برنامه میچینه. من فکر میکردم از داغ اصغر اینجوری میکنه، اما بازم فقط به فکر این بود که منو عذاب بده تا انتقام بگیره. با تعجب بهش چش دوخته بودم. منو هل داد و وارد حیاط شد. به سمت تکه چوبی که گوشه ی حیاط بود رفتم و برش داشتم و برای اولین بار توی زندگیم محکم‌تر از همیشه جلوش ایستادم و گفتم فاطمه، به روح پدرم پاتو داخل خونه بذاری میکشمت. یه جوری میکشمت که هیچ کس
حتی دستش به جنازت نرسه و توی همین حیاط چالت میکنم. از این خونه برو بیرون و دیگه هیچ وقت بر نگرد. پوزخندی زد و به جلو قدم برداشت که چوب محکم پایین آوردم. جا خالی داد. صدای جیغ زهرا و ننه خورشید و گلی بلند شد. زهرا به سمتم اومد که داد زدم. گفتم پایین نیاید زهرا. فاطمه با ترس و تعجب به هم نگاه میکرد. به سمتش حمله کردم و به بیرون فرار کرد. برای آخرین بار توی زندگیم به چشماش نگاه کردم و گفتم اگه یه بار دیگه، فقط یه بار دیگه در این خونه ببینمت، با دستای خودم میکشمت. امیدوارم تا روزی که زندم توی آتیش انتقام و حرصت بسوزی. امیدوارم وقتی مردی تا ابد توی آتیش جهنم بسوزی. اینو بدون که هیچ وقت حلالت نمی کنم. روز مرگت سر قبر توف میندازم. دیدار ما به قیامت. و در رو روش بستم. اون شب ننه خورشید به خونشون رفت و از عارفم خبری نشد. فردای اون روز نزدیکای ظهر بود که ننه خورشید اومد و گفت عصرا مادر، راستش عارف رفته پیش سید و قراره همین فردا همه چی حل بشه به امید خدا. بعدش رو کرد به زهرا و گفت میگم از اون ابلیس چه خبر؟ دیگه نیومد؟ زهرا گفت نه نیومد خدا رو شکر. ننه خورشید رو کرد به من و الهی کفن کردش رو بیارن. چه آبروریزی رو انداخت. اما نترس مادر، خیلیا هم خوشحالن. الان که می اومدم یکی سر راهمو گرفت و گفت لیاقت اسرا خیلی بیشتر از اصغر بود. حیف شده بود دختر معصوم. ایشالله با عارف خوشبخت بشه. وقتی اینو از ننه خورشید شنیدم دلم آروم گرفت. خوشحال شدم که بین مردم روستا هنوزم آدمایی هستن که حقو به من بدن. از طرفیم با شنیدن این موضوع که فردا روز عقدمونه 1000 حس متفاوت توی قلبم سرازیر شده بود. اضطراب، ترس، دلشوره، خوشحالی. قلبم به تپش افتاده بود. نمیدونستم باید چی کار کنم. بعد از کمی سکوت با لکنت زبون گفتم میگم ننه خورشید، به نظرتون نمیخواد دیگه صبر کنیم؟ اینو که شنید گفت صبر کنیم که چی بشه مادر؟ دیگه به نظر من صبر درست نیست. سیدم شرایطو فهمیده و گفته بهترین راه همینه. خجالت سراسر وجودمو گرفت. اگه سیدم مثل بقیه فکر میکرد چی؟ سعی میکردم افکار منفی رو از خودم دور کنم، اما نمیشد. سر شب بود. لب ایوون نشسته بودیم و رو کردم به زهرا و گلی و با بغض گفتم زهرا، تو باورت میشه داره چه اتفاقی میفته؟ به سمتم اومد. دستمو گرفت و گفت مادر جان، میگن عدو سبب خیر شود. ما جرأتشو نداشتیم بگیم. فاطمه گفت بقیه‌اش رو هم بسپار به خدا. خودش بزرگی میکنه. آبروتو میخره. گلی هم حرفشو تایید کرد و گفت اصلا این چه حالیه خانم جان؟ این چه وضعیه که دارید؟ بلند شید بریم توی کمدتون بگردیم ببینیم چه لباسی برا فردا دارید. وقت نشد که به خیاط پارچه بدیم. حداقل از بین لباسای خودتون یکیش که بهتره رو انتخاب کنیم. امشبو باید شادی کنیم. با چشمای خیس بهشون نگاه میکردم. همیشه فکر میکردم خدا همه چیزمو ازم گرفته. اما من چجوری میتونستم کور باشم و این دلخوشی‌ها رو نبینم؟ زهرایی که همیشه کنارم بود. گلی که الان چند وقت بود مثل کوه پشتم بود. عشق عارف که مثل تکیه‌گاه هم بود و هر وقت بهش احتیاج داشتم کنارم بود. محبت‌های پدری صادق خان، محبت‌های مادرانه ننه خورشید. درست تلخی‌ها زیاد بودن، اما من نباید از خدا ناامید می‌شدم، چون همیشه توی تاریک‌ترین روزا حضور داشته و فقط من حس نمی‌کردم. نگاهی به آسمون پرستاره کردم و توی دلم لب زدم شرمندتم. خدایا، بابت تمام کفرایی که به درگاهت گفتم، بابت تمام ناشکریایی که کردم و بابت تمام بارایی که ازت ناامید شدم، شرمندتم. روم سیاه، هیچ وقت منو به حال خودم رها نکن. شب را هر جور شده بود سر کردیم و صبح از راه رسید. خورشید طلوع کرد و من برای بار دوم متولد شدم. هوا روشن شد و نور به زندگی من تابید. همین که از خواب بیدار شدم گلی اومد سراغم و گفت خانم جان، زودتر پاشید، باید بریم حمام. بعدشم باید یه دستی به صورتتون بکشم. ناسلامتی قراره عروس بشیم. نزدیکای ظهر بود که تمام کارا رو کرده بودیم و من آماده شده بودم. نشسته بودم گوشه مهمون خونه و دلم حسابی شور میزد که صدای در عمارت قلبمو به تپش در آورد. زهرا دوید و گفت من باز میکنم. و کمی بعد صدای یا الله گفتن سید و عارف داخل خونه پیچید. دستام شروع به لرزیدن کرد و از جا بلند شدم. از خجالت چشمامو بستم. سرمو پایین انداختم و سلام زیر لبی کردم.
و چند دقیقه بعد ننه خورشید و حسین و خواهرش وارد شدن. عارف میخندید و آرامشی داشت که باعث شد منم آروم باشم. اما صدای سید بازم باعث خجالتم شد که میگفت انشاءالله خیر باشه دخترم. از شنیدن این خبر خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که دیگه سرنوشت خوبی در انتظارت باشه. آهسته و زیر لبی تشکر کردم. در عرض چند دقیقه سید خطبه عقد رو جاری کرد و با بله من و کل کشیدن اطرافیان همه چی تموم شد و من رسما و شرعاً شدم زن عارف، چیزی که تو خواب و رویا هم نمیدیدم. بعد از اینکه گلی بین هممون شیرینی پخش کرد، سید از جا بلند شد و رو کرد به عارف و گفت پسرم، این دختر خیلی قلبش پاکه. دل شکسته است. مراقبش باش. عارف سرشو پایین انداخت و جواب داد چشم سید. همه برای بدرقه سید رفتن و فقط گلی پیشم مونده بود. دستشو گرفتم و گفتم الان چی کار کنم؟ لبخندی زد و گفت هیچی خانم جان. جملش تموم نشده بود که ننه خورشید و زهرا برگشتن. ننه خورشید با خوشحالی رو کرد بهم و گفت دخترم، من میرم خونه زغال و اسفند آماده میکنم تا شما بیاید اونجا. اینا رو گفت و از اتاق بیرون رفت که همون وقت عارف از پشت در صدام کرد. زهرا و گلی سری بیرون رفتن و عارف داخل اومد. سرمو پایین انداختم و هر قدمی که بهم نزدیکتر میشد قلبم محکمتر تو سینه میکوبید. دقیقاً روبروم ایستاد. صداش توی گوشم پیچید. اسرا جان. با صدایی لرزون جواب دادم جان اسرا. خنده‌ای کرد و گفت نگام کن جان دلم. با اضطراب سرمو بالا آوردم و به چشمای مشکی و زیباش نگاه کردم. چند لحظه‌ای خیره شد بهم. اشک توی چشماش نشست و گفت چقدر محال بودیم به سال. باورم نمیشه. اشکی از گونم چکید و گفتم منم همینطور. منم باورم نمیشه عارف. دستشو سمت دستام آورد. دستش که به دستم برخورد کرد انگار تمام تنم آتیش گرفت. دستای لرزونم رو گرفت و نزدیک لبش کرد و بوسید و آروم گفت من برای این لحظه سالها التماس خدا رو کردم اسرا. همیشه این لحظه برام یه رویای دست نیافتنی بود. اما الان حرفشو ادامه نداد و به هم نزدیک شد، طوری که صدای تپش‌های قلبش رو حس می کردم و نفسم پر شده بود از عطر تنش. حال اون لحظاتم وصف نشدنیه. روی پیشونیم بوسه‌ای زد. به خودم اومدم و توی آغوشش غرق شدم. مثل تشنه‌ای که سیراب شده. تموم دلتنگی‌ها، تموم حسرت‌ها، تموم جداییام تموم شد. چقدر نیاز داشتم به این آغوش. چه روزایی که حسرت خوردم برای تکیه دادم به این شونه‌ها. اشک از گوشه چشمم چکید و تموم این سالها رو توی آغوشش باریدم. و اونم که الان محکم‌تر از قبل بغلم کرده بود زیر گوشم زمزمه می‌کرد اسرا جانم، ببار تموم این دوری و حسرتایی که به دلمون مونده بود که دیگه دلم نمیخواد هیچ وقت چشمای قشنگ تو بارونی ببینم. بعد از این فقط باید برام بخندی. و بعد از چند دقیقه منو از آغوشش جدا کرد. دلم میخواست هرگز از اون آغوش جدا نشم. اشکامو با دستش پاک کرد و دوباره بوسه‌ای به پیشونیم زد و با لبخند مهربونی که روی لباش نقش بسته بود گفت برو آماده شو که ننه خورشید منتظر عروس خوشگلشه. چشمی گفتم و عارف بیرون رفت. اما هنوز از در بیرون نرفته بود که زهرا و گلی مثل دخترای 15 ساله کنجکاو داخل پریدن و همزمان گفتن چی شد؟ با تعجب نگاهی بهشون انداختم و گفتم چی شد؟ زهرا با غیظ گفت ای بابا، میگه چی شد؟ چی کار کردین دختر؟ اینو بگو. از این رفتارای بامزه‌شون خندم گرفته بود و با خجالت گفتم والا هیچی زهرا. دستی توی سرم زد و گفت دختر یه دست با چلفتی. میدونستم هیچ کاری بلد نیستی بکنی. گفتم آخه توقع داشتی توی این چند دقیقه چی کار کنم؟ با این حرفم گلی و زهرا هر دو زدن زیر خنده. بعدش هم زهرا گفت خوبه بسته دیگه. حالا میگن چقدر خوشحالن از این عقد. یکم سرسنگین باشین. زود باشین، آماده شین، باید راهی شیم. ننه خورشید اونجا منتظرمونه. بعد شما دوتا اینجا ایستادین و هروکر میکنین. از حرفاش خندم گرفته بود. آخه خودشم داشت با همون میخندید. سری گفتم چشم و همگی آماده شدیم و به سمت خونه عارف را افتادیم که گلی گفت خانم جان، میخواستم یه چیزی رو بهتون بگم. توی راه اگه کسی حرفی زد، چیزی گفت،
به دل نگیرید و جوابم ندید. یه وقت خدای نکرده شر درست نشه. سرم رو به نشونه باشه تکون دادم. اون روز تا عصر مهمون خونه ننه خورشید بودیم و همه خانواده عارف جمع شده بودن. همه خوشحال بودن. خاله و دایی و عموهای عارف همگی اونجا بودن. نمیدونم به توصیه ننه خورشید و عارف بود که هیچ کدوم تا آخر مجلس هیچ طعنه‌ای بابت بیوه بودنم نزدن یا واقعا با این موضوع مشکلی نداشتن و همین که عارف قبول کرده بود زن بگیره از این موضوع خوشحال بودن. از که شد زهرا و گلی و بچه‌ها قصد رفتن کردن که منم از جا بلند شدم. اما ننه خورشید جلو پرید و گفت تو کجا مادر؟ تو که دیگه نمیشه بری. زهرا با چشم و ابرو به هم اشاره داد که باید شبا همونجا بمونم و دیگه بر نگردم امارت. اما من میترسیدم. من از شب ازدواج چیزی جز خاطرات تلخ به یاد نمی آوردم. با بغض و ترس به زهرا نگاه کردم و اونا رفتن. اما تا دمدمای غروب طول کشید تا بقیه فک و فامیل عارفم از اونجا برن. بعد از رفتن مهمونا ننه خورشید اومد جلو و صورت هر دومونو بوسید و گفت والا مادر، من از صبح تا حالا همش سر پام. خسته شدم. دیگه نا ندارم. من و دخترها میریم بگیریم بخوابیم. شما هم خسته اید. براتون تو اتاقی کناری جا پهن کردم. راستی حسینم گفت شب دیر وقت میاد. شما راحت باشین. عارف دستمو گرفت و به سمت اتاق راه افتادیم. دستای من جوری شروع به لرزیدن کرد که عارف فهمید. با تعجب برگشت سمتم و به هم نگاه کرد و گفت چی شده اسرا جان؟ اشک توی چشمام جمع شد. فقط بهش نگاه کردم. خودش فهمید دردم چیه. دستامو گرفت و بوسید و آروم گفت از من نترس. اذیتت نمی‌کنم. و در اتاقو پشت سرمون چفت کرد. بعدم رفت روی رخت خوابی که ننه خورشید برامون پهن کرده بود نشست و چشمکی زد و گفت بیا بشین اینجا برام تعریف کن ببینم کی عاشقم شدی. خندیدم و جلوش روی لحاف نشستم و شروع کردیم به تعریف کردن از همه لحظه هایی که دلتنگ هم بودیم، همه خاطرات و سختیای دوری که کشیدیم. گفتیم تا بالاخره دمدمای صبح شده بود که من خوابم گرفت. خمیازه‌ای کشیدم. خوابت گرفته؟ روی رخت خواب دراز کشید و دستشو باز کرد و با اشاره به هم فهمون برم تو آغوشش بخوابم. با خجالت به سمتش رفتم. منو صف توی آغوشش گرفت و در گوشم آروم گفت اسرا، احساس میکنم خوابم و رویا میبینم. باورم نمیشه تو مال من شدی. من بدون تو میمیرم. اگه یه روز نباشی نمیتونم طاقت بیارم. هیچ وقت تنهام نذار. آروم زمزمه کردم منم بی تو میمیرم عارف. کمی ازم فاصله گرفت و زل زد به چشام و بعدم بوسه‌ای روی صورتم زد و همزمان نگاهش سر خورد روی لبام و سرشو به سمتم آورد. قلبم به تپش افتاده بود. اما عارف سرشار از آرامش بود. طعم عشق رو توی آغوشش چشیدم. صبح که بیدار شدم عارف رفته بود. با خجالت رفتم بیرون. ننه خورشید برام صبونه حاضر کرده بود. سلامی کردم و آهسته نشستم پای سفره و شروع به خوردن کردم که ننه خورشید گفت عارف بچه‌م صبح زود رفت، گفت باید بره دنبال خونه بگرده که انشالله هر چه زودتر بری سر خونه زندگی خودتون. با تعجب گفتم خونه چرا بگیره؟ عمارت که هست. نگاهم کرد و زد زیر خنده و گفت اوا مادر جان، 1% فکر کن عارف بیاد تو اون عمارت، محال قبول کنه. اصلاً درستشم نیست. دیدم بیراه نمیگه. کم مونده بود بگن اموال صادق خان رو دادم به شوهر جدیدم. گفتم ننه خورشید جانم، منو حلال کنید. آخه نتونستین اونجوری که باید برای عروسی عارف شادی کنید. به خدا شرمنده‌تونم. با تعجب به هم نگاه کرد و گفت این چه حرفیه مادر؟ همین که چشمای عارف بعد چند سال داره از شادی برق میزنه برا من یه دنیاست. بزن و به رقص میخوام چیکار؟ از شنیدن حرفاش کل وجودم شد آرامش. 1-2 ساعتی گذشته بود که عارف از راه رسید و گفت اسرا بلند شو، باید بریم جایی کار دارم. چشمی گفتم و دنبالش راه افتادم. توی راه مردم نگاهم میکردن و پچ پچ میکردن. احساس خفگی بهم دست داده بود، اما سعی میکردم حرف مردم برام مهم نباشه. مهم این بود که الان من کنار عارف بودم. کمی که رفتیم به آخرای روستا رسیدیم. تقریبا نزدیکای کوه بود. چشمم به یه خونه کاهگلی افتاد. عارف روبروم ایستاد و گفت بفرمایید خانومم، اینم از خونمون. لبخند شادی روی لبام نشست. عارف دستمو گرفت و وارد خونه شدیم.
چیزی که می‌دیدم رو باورم نمی‌شد. این خونه از نو ساخته شده بود. حیاط کوچیکش پر از گلدونای گل و یه حوض کوچیکم وسطش بود که پر از آب بود. محو زیبایی حیاط بودم که وارد خونه شدیم. توی خونه یادگاری‌های بیبی و پدرمم چیده شده بودن و یه سری وسایل اولیه. اشک توی چشمام جمع شد. باورم نمی‌شد عارف برای خوشحالی من اینجا رو ساخته باشه. گفتم عارف تو اینجا رو ساختی؟ با سر اشاره کرد داره. گفتم کی؟ چطور؟ من نفهمیدم. اختیار داری. دیگه بالاخره ما هم یه کارایی بلدیم بکنیم که دور و بریامون نفهمن. چند ماه دستم بند خانوم جان. از خوشحالی اشک توی چشمام نشسته بود. باورم نمیشد که داشتم خانوم خونه عارف میشدم. جایی که درسته که کوچیک بود و شبیه عمارت خان نبود، اما مطمئن بودم خبری از کتک خوردن نیست. خبری از عذاب و آزار و اذیت نیست و همش آرامشه. بعدها فهمیدم عارف کمک زهرا و گلی وسایل و یادگاری‌ها رو آورده بود و صبح همون روز خونه رو چیده بودن. بعد از دیدن خونمون راهی عمارت شدیم تا بریم اونجا و وسایلم رو جمع کنیم و بیاریم تو خونه خودمون. با رفتنمون به عمارت انگاری شادی و خوشحالی رو به اهالی عمارت هدیه داده بودیم. زهرا و گلی از دیدنم سر از پا نمیشناختن. اون روز تا شب توی عمارت موندم. آخر شب بود که وسیله ها رو جمع کردم و گوشه ی اتاق گذاشتم. منتظر عارف بودم که گلی در زد و اومد داخل. پشت سرشم زهرا وارد شد و گفت خانم جان، میگم شما که به سلامتی داری میری. ما هم دیگه رفع زحمت کنیم و برگردیم خونه خودمون. مردم دیگه ماجرای رقیه از سرشون افتاده. دیگه کاری به کارمون ندارن. با تعجب بهش تش دوختم و گفتم این چه حرفیه گلی؟ تو همینجا میمونی پیش زهرا؟ منی کرد و گفت آخه خانم جان، زهرا خانومم قراره بره. از حرفی که شنیدم همونجا خشکم زد. رو کردم به زهرا. سرشو پایین انداخته بود و گفت اسرا مادر، میدونم ناراحتی، اما اجازه بده منم برم پیش خاله پیرم. 2 آبادی بالاتره. میام بهتون سر میزنم. اون بیچاره هم تنهاست. اینجوری اگه برم پیشش اونم از تنهایی در میاد. منم دیگه تنها نیستم. باورم نمیشد که اینطور تصمیم گرفتن. به 2 نگاه کردم و با گریه گفتم حق ندارید هیچ جا برید. شما همینجا میمونید. این عمارت مال شماست. تو رو خدا خوشیمو خراب نکنی. آخه خانم جان، آخه نداره گلی، همین که گفتم. سرشونو پایین انداختن و معلوم بود خوشحال شدن. بغلشون کردم و گفتم من 1000 سال شما رو از خودم جدا نمی کنم. قرار نیست بعد این همه محبت آواره شید. اون شب و با دلتنگی از همه خداحافظی کردم و همراه عارف به سمت زندگی جدیدم رفتم. به خونه‌ای که برام پر از اتفاقای خوب بود. اون خونه جا نداشت، وگرنه زهرا و گلی رو هم با خودم به همونجا می بردم. روزها و ماهها گذشت. کنار عارف خوشبخت‌ترین بودم. گذشته کم کم داشت فراموشم میشد. هنوزم زهرا و گلی نزدیکترین آدمای زندگیم بودن و ننه خورشید هیچ وقت بهم طعنه بیوه بودنم رو نزد. برعکس هر کسی هم حرفی میزد به شدت بهش میتوپید. زندگی آرومی داشتم و کنار عارفم به آرامش رسیده بودم که یه روز وسطای زمستون دم در ورودی حیاط نشسته بودم و خیره به درختای خالی از برگ بودم که زهرا در خونه رو زد و اومد داخل. سلام زهرا جان، چطوری؟ سلام دخترم، تو خوبی؟ الحمدلله. که یه دفعه بغچه‌ای که دستش بود و به سمتم گرفت و گفت بیا مادر، برات کلوچه پختم که دوست داری. گفتم وای زهرا، میدونی چند وقت عوض کردم؟ کلوچه ها رو برداشتم و تون تون میخوردم. اونقدر هول شده بودم که 2 برداشتم. زهرا با تعجب بهم نگاهی کرد و گفت چته مادر؟ مگه از قحطی اومدی؟ خندیدم و گفتم نه، هوس کرده بودم. نگاه مرموزی بهم کرد و گفت والا شبیه زنای حامله‌ای. کلوچه توی گلوم پرید و شروع کردم به سرفه کردن. چرا؟ مگه چه شکلیم؟ اشاره به خورده کلوچه هایی که جلوم ریخته شده بود کرد و گفت از اینا. نه بابا، ربطی نداره. هوس کردم. اگه خبری بود باید عقب مینداختم، اما اینطور نیست. زهرا اومد میونه حرفم و گفت آخه مادر، قیافتم کم شبیه نیست. مطمئنی خبر نشده؟ آخه ممکنه باردار باشی اما عادت ماهیانه هم بشی. گفتم
نه بابا، فکر نکنم. آخه برای امید و بچه اولم اصلا اینجور نبودم. ای بابا، اونا برای چند سال پیشه. بعدم بچه به بچه، بارداری به بارداری فرق میکنه. اینا رو زهرا میگفت و اشک توی چشمام نقش بسته بود. آروم گفتم راست میگی زهرا، یعنی میشه؟ یعنی خدا دوباره منو لایق مادر شدن میدونه؟ زهرا دستامو توی دستش گرفت و گفت آره مادر، چرا ندونه؟ تو بهترین مادر دنیا میشی. اینو هرگز یادت نره. تو برا بچه هات هیچی کم نذاشتی. حالا هم پاشو و اشکاتو پاک کن. پاشو بیا یه سر بریم امارت، من گلی رو بفرستم پی قابله، ببینیم میتونه خبر خوشی بهمون بده یا نه. بعدش انشالله اگه خوش خبر بودیم به آقا عارفم میگیم. از فکر کردم به این که باردار باشم قند توی دلم آب میشد. با زهرا راهی امارت شدیم. وقتی رسیدیم گلی در رو برامون باز کرد و گفت سلام خانم جان، چه خبر از این ورا؟ از اومدن من همراه زهرا کمی تعجب کرده بود. زهرا زیر لب گفت خیره گلی جان، خیره. الان بهت میگم، بذار نفسی تازه کنیم. آروم در گوش گلی گفتم گلی، گمونم حاملم. اول یکم گیج به هم نگاه کرد و بعد شروع کرد به خندیدن و گفت راست میگه خانم جان، مبارک باشه. گفتم نه، هنوز نمیدونم. زهرا اینجوری میگه. میتونی بری قابله رو خبر کنی؟ همونطور که زیر لب خدا رو شکر میکرد گفت همین الان میرم خانم جان. و بدون هیچ حرفی چارقدش رو سر کرد و رفت پی قابله. من و زهرا نشستیم و تا اومدن قابله دل تو دلم نبود. همون قابله‌ای که امیدم رو به دنیا آورد. از راه رسید و معاینه کرد و با خوشحالی گفت مبارک خانم جان، بار شیشه داری. اینو که گفت اشک شوق از چشمام سرازیر شد. منو که تو این حال دید دستاشو بالا برد و گفت الهی خدا عمر این بچه‌تو طولانی کنه. خدا برات حفظش کنه. زهرا کمی بهش پول داد و راهیش کرد. دل تو دلم نبود که برگردم خونمونو شب این خبر رو به عارف بدم. واسه همینم بعد از رفتن قابله شال و کلا کردم که راهی خونشم و هرچی زهرا و گلی اصرار کردن کمی بیشتر اونجا بمونم قبول نکردم. به سمت خونه راه افتادم. پر از حس بودم. حس خوشحالی، حس ترس. منتظر عارف بودم که از بیرون اومد. وقتی نگاه به قامت و چهره خندون عارف می‌کردم انگار خدا دنیا رو بهم از نو بخشیده بود. با روی خوش رفتم جلوشو گفتم سلام، خوش اومدی. مثل همیشه با خوشرویی به سمتم اومد و گفت سلام خانم خوشگلم، ممنون. چه خبر؟ گفتم خبری نیست. بشین، خسته‌ای؟ غذا برات بیارم. سفره رو که کشیدم و شام خوردیم. بعد از یکم این دست اون دست کردن گفتم میگم عارف، میخوام یه چیزی بهت بگم. سر زد به چشام و گفت چی؟ گفتم من فکر کنم چیزم، یعنی فکر کنم حاملم. عارف یه دفعه خشکش زد و سر زد به من. هیچ عکس‌العملی نشون نمیداد. دیگه داشتم کم کم نگرانش میشدم که دیدم اشک توی چشماش نشست. به سمتم اومد و دستامو گرفت و شروع کرد به بوسیدن و گفت اسرا، باورم نمیشه که خدا آرزوهامو یکی یکی داره برآورده میکنه. چجوری باید باور کنم که این روزا خواب و خیال نیست؟ با گریه گفتم همون جوری که من باور کردم. نگاهی بهم کرد. محکم منو در آغوش گرفت و زیر گوشم خدا رو شکر میکرد. باورش سخت بود. باور این که بعد از اون همه مصیبت و دوری روز به روز خوشبختی ما بیشتر و بیشتر میشد. منو از خودش جدا کرد و گفت اسرا، حالا واجب شد حتما یه چیزی رو ازت بخوام. گفتم چی؟ امروز فاطمه خانمو دیدم توی روستا. با آوردن اسم اون زن بازم تمام وجودم گر گرفت. والا چند وقتی شنیده بودم مجنون شده تا اینکه امروز با چشم خودم دیدم. تو کوچه ها راه میرفت و با خودش حرف میزد. شنیدم دامادش از خونش بیرونش کرده و دخترش هم از ترس راش نمیده. هر چقدر در حق صادق خان بدی کرده باشه چندین سال نون و نمک همو خوردن. مادر دخترش بوده. تو هیچی. صادق خان راضی نیست به این آوارگی. گفتم من چی کار کنم؟ نمیتونم که برش گردونم امارت. میترسم بلایی سر عزیزان بیاره. یکی از خونه ها رو میدیم بهش. نظرت چیه؟
به یاد تمام بدیاش افتادم. به یاد تمام عذابایی که کشیدم. اما دلم رضا نشد بگم نه. باشه عارف جان، من راضیم. صادق خان به گردن من حق داشت. دستش از دنیا کوتاهه. بذار ناراضی نباشه ازم. فردای اون روز عارف فاطمه رو برد و خونه‌ای که قرار شد برای اون باشه رو بهش داد. اون شب که برگشت خونه یکم پریشون بود. ازش پرسیدم چی شد عارف؟ رفت توی خونه؟ وسایل چی؟ دخترش براش قایمکی یه چیزایی آورده بود. من نموندم دیگه. خبر ندارم. گفتم پس چرا پریشونی؟ گفت نه پریشون نیستم. اما این زن حالش اصلا خوب نیست. کلاً عقلشو از دست داده. منو که دید فکر کرد صادق خانم. اما ولش کن. اوقاتمونو تلخ نکنیم. فقط روزا که تو خونه تنهایی درو برای هیچ کس باز نکن اسرا. حواست جمع باشه. میترسم یه وقت خدای نکرده بیاد اینجا و بلای سرت بیاره. هرچند آدرس خونه ما رو نداره. نمیدونه کجا زندگی میکنی. اما خب احتیاط شرط عقله. کمی ترس به جونم افتاد. اما توکل کردم به خدا و از خودش خواستم که آرامش بهم بده و خودش شبامو داشته باشه. حالا که دیگه خیالم راحت بود که حداقل صادق خان ممکنه الان آرامش داشته باشه، باید دوران حاملگیم رو به قشنگترین دوران زندگیم تبدیل می‌کردم. روزای بارداری به خوبی و خوشی می‌گذشتن. دیگه وارد ماه نهم شده بودم و چیزی تا پایان دوره بارداریم باقی نمونده بود. چند روز آخر رو از عارف خواستم منو ببره به عمارت. چون از پس کارام بر نمی اومدم و زهرا هم مدام نگرانم بود. اونجا کنار زهرا و گلی بودم و عارفم از بابت من خیالش راحت بود. و بالاخره توی آخرین ماه تابستون توی شب مهتابی در حالی که کنار زهرا توی اتاق دراز کشیده بودم و عارفم خونه خودمون بود، درد زایمان سراغم اومد. دردی طاقت فرسا اما شیرین. گلی دستپاچه قابله رو خبر کرد و بعد از گذشتن چند ساعت با هر سختی و رنجی بود پسرم به دنیا اومد. قابله بچه رو توی آغوشم گذاشت و گفت مبارک باشه خانم جان. پسره، یه پسر توپل. بوی بهشت میداد. سرش رو به سینم چسبوندم و آروم گفتم خوش اومدی مادر. خوش اومدی به زندگیم. زهرا با چشمای اشکی به هم نگاه میکرد که گلی هم از در وارد شد و گفت خانم جان، آقا عارف اومدن. همه بیرون رفتن و عارف اومد داخل. به سمتم قدم برداشت. دستاش میلرزید. منم از شدت خوشحالی اشک میریختم. کنارم نشست و آروم پسرمون رو توی آغوشش گذاشتم که صدای گریه‌اش بالا رفت. جان دلم بابا، جان دلم، خوش اومدی. بعدم به سمتم اومد و سرمو بوسید و گفت ممنون اسرا جان. ممنون که به زندگیم امید بخشیدی. تو به من قدرت دادی. تو به من عشق دادی و منو قوی کردی تا این زندگی رو بسازم. خب اسرا جان، اسمشو چی بذاریم؟ نمیدونم. تو انتخاب کن عارف. میخوای اسمشو امید بذاریم؟ اش توی چشمام نشست. نه عارف. امید برا من هنوزم زنده است. دوست ندارم اسمش رو روی بچه یه دیگم بذارم. پس بذاریم علی. سرمو به نشونه تایید پایین آوردم و عارف آروم اسمشو توی گوشش زمزمه کرد. حالا دیگه زهرا و گلی برگشته بودن توی اتاق که با صدای ننه خورشید همه برگشتیم سمت در با دستایی که رو به آسمون گرفته بود و چشمای خیس به سمتمون اومد. ای مادر، نوام سالمه. خدایا شکرت. خدایا 100,000 مرتبه شکرت. کنار زهرا نشست و علی رو بغل گرفت. بعدم بوسیدش و به صورتش چسبوند و گفت خدایا 100,000 بار شکرت زنده موندم و نوامو دیدم. علی بازم شروع به گریه کرد. ننه خورشید اونو سمتم گرفت و گفت جان دلم، بیا اسرا، بیا مادر که بچم گرسنه نشه. بهش شیر بده. بچه رو دادم بغلم و شروع کردم به شیر دادنش. من غرق خوشبختی بهش نگاه میکردم. پسرمون علی 2 ساله بود که خدا بهمون ماهرو رو هدیه داد و خوشبختی ما با اومدن ماهرو تکمیل شده بود. زهرا 5 سال بعد از به دنیا اومدن دخترمون توی همون عمارت از کنارمون پر کشید و روز مرگش روزی بود که من سیاه مادرمو تن کردم. بچه هامم جوری بهش وابسته بودن و اونو میخواستن که تا سالها بعد از مرگش ابراز دلتنگی میکردن برای بیبی زهراشون. ننه خورشید، اون زن بی همتا و مهربونم 2-3 سالی بعد از زهرا تنهامون گذاشت. اما تا روزی که زنده بود من جز خیر و خوبی هیچی ازش ندیدم. درست برعکس فاطمه. گفتم فاطمه 1 سال و نیم بعد از ازدواج من و عارف در حالی که 2 روزی بود توی خونش مرده بود توسط پری پیدا شد.
چون پری تنها کسی بود که هفته 1-2 بار بهش سر میزد و تا امروز که زنده‌ام هرگز سر خاکش نرفتم. اما من حتی از یه لحظه از عذابایی که بهم داده بود نگذشتم و از اونم خواستم ازم نگذره اگر در حقش جفایی کردم و بذاره در آخرت خداوند بین ما قضاوت کنه. بعد از مرگ زهرا بخش بزرگی از عمارت رو اختصاص دادم به کارگاه قالیبافی و زنا و دخترای نیازمند روستای خودمون و روستاهای اطراف اونجا مشغول بودن و گلی رو هم به عنوان مسئول اونجا گذاشتم. رقیه هم کنار بقیه دخترها مشغول قالیبافی بود. حدوداً 16-17 ساله بود که به یه مرد جوان اهل روستای خودمون که زنش سر زا رفته بود و یه دختر 1 ساله داشت شوهر دادیم و خدا رو شکر از زندگیش راضی بود. گلی هم بچه‌هاشو توی همون عمارت بزرگ کرد و سر و سامون داد و تا روزی که زنده بود توی همون عمارت موند. الان که شما دارید سرگذشت منو میشنوید، سالها از اون روزا میگذره و من از مرز 70 سالگی و عارفم از مرز 80 سالگی عبور کردیم. اما هنوزم عشق بینمون عین روزای اوله. بعد از ماهرو دیگه بچه دار نشدیم. تمام دوران کودکی علی و ماهرو توی روستای آبا و اجدادیمون گذشت. اما الان دیگه هر دو توی شهر زندگی میکنن و عروس و داماد و نوه دارن. ولی اکثر آخر هفته ها میان و به من و عارف سر میزنن و تنها دلخوشی این روزای ما هستن. عمارت هنوزم که هنوز پابرجاست و تبدیل شده به اقامتگاه بومگردی. اما عارف هیچ وقت حاضر نشد برای زندگی پاشو به اون عمارت بذاره و چند سال بعد از ازدواجمون یه خونه بزرگ توی روستا برای خودمون ساخت و خونه های به جا مونده از صادق خان رو هم که به نام من زده بود همه رو به نیت خودش به افراد مستحق بخشیدیم و فقط زمینا رو برای خودمون نگه داشتیم. من هرگز نتونستم از اون روستا دل بکنم چون عزیزترینامو توی قبرستون اون روستا خاک کرده بودم و نمیتونستم از خاکشون دل بکنم و از کنارشون برم و دوری ازشون واقعا برام سخت بود. عارفم کاملا این موضوع رو درک میکرد و به هم حق میداد. اما چیزی که توی تمام این سالها فرد زبونم بوده و توی خوشی و ناخوشی هیچ وقت فراموشم نشده جمله‌ای بود که وقتی میخواستم به عنوان عروس به عمارت صادق خان برم بیبی بهم گفت اگه به سختی رسیدی بگو خدا هست، اگه به بزرگی رسیدی بگو خدا هست.